شاهنشاه سرور و سرکار ما خوش آمدی. سلام پیشوا و پیشبر گلکار ما خوش آمدی. صلح پرور وحدت پرور یار ما خوش آمدی. کیقوباد کیخسروی با آر ما خوش آمدی. سوی درواز سایه کردگار ما خوش آمدی. سلامت باش. حسن آفرین. یک جان تشکر مادر عزیز. یک جان تشکر. السلام علیکم جناب عالی. سلام علیکم. پرزیدنت محترم امام رحمان، شما را من اینومی همه یمی چی شما را خیر مقدم به همی دروازی خشباد هوا را خوش اومده. من همیشه و خرسانی و خوام را بیرست که شما را پیش ببینم. سال آرزو داشتم که شما را پیش ببینم، ندیمت. او سالی دعوت نامم دان من اموش خربم. امو قشلاق با ماشین نیافتم بیام ببینم. نصیب همین روز بوده است. انا نصیب من امروز بی که در همی زنگ بیم بیومم برکشتم. همون بلنده نه؟ ساز خوب است. جناب عالی این مهنتاش مردم عکا سر کنم. این در همین مدتی 30 سال کم این ریا را بگیم، این بابادی ها را بگیم، در واقع ناشناختنی چی هست؟ گفتی خودت وعدت جناب عالی وعدت دادی که دروازه تیلای بدخشان کنم. حقیقتا دروازه تیلای بدخشان بشکرم. سلامت باشه. حسن. جناب عالی حاضر کدوم ایامی تاجیکستان همه دوستت میدارن. در همینه همون پریزنت ها میبینیم فخر میکنیم. میگن بینشه ای همه خشرویتا، ای همه وزیرتا، ای همه قدبلنتا، ای همه گردوتا خشروی نفت فخر میکنیم که انا خیلی سروری خشروی داریم و نومی خودت موافقی. امام علی رحمان نومت موافق خودت هستی است. کدوم یک خدمت های طرف گیم 7 شب 7 روز بگم یک سخنی من کمه قلم عاجزی میکنه به همین کارهای شما. این کارهای شما در این 30 سال کرده یگان کس نکرده است. از سال 78 جنگ در افغانستان قرارش ندان. این اخیر در مدت چند وقت جنگ قرار داد. همه صلح وحدت دوستی پاریم در شنوی رفتم دیمش گفتم که اینجا ساختی پریزه ای. بعد یک ایتالی ما یک ژورنالیست میپرسه که ای خاله کای میگم ای دراز میگه که در شنوی را خیلی میگم در شنوی میگه در پریز هم زخشیره چی است. ببین هزار رحمت ما دروازی ها امی خدمتات فقط امی را تگردونده نتونیم. حالا چات کنیم تا رستد میگیم که سلامت باشه. حسن قهرمان باشید. همه یمینا خدمت ها خطن ای شریح ای رئیس کوچک یاشک شهر دشنوه امام علی رستم امام علی. انا من راستش بگم ایم وقتش کتاب میخوندم دونا بی ما دگونی کن با فاطمه زورا هر مدونانه که دوره بیزبی رو نه مکتب روی تونستم نه چی مهنتامو برای دو 5 خونده می چی نه این حالت هست خطبیه پیشوا میدد کوات آل میبین میکنم دگون کار کوات ابتم برام خونم. درست اما مطلع که گهواره تاگر دانش بجای من همه اشیم. انا در همی 65 سالگیم حواسم کرد چیا خطبیم الهام و ما در فروغ سوب دانایش اشتراک کرستم. احسان آفرین. انا لاحیوی شب گذشتم او الهاتی و او خدا یک یادم کنم برای پیرسی هم ایزا میخونم ایزا فراموش که یاد کرده آمد. 100 کتاب خوندم در یاشی من در کتاب خوندم دوایم کتاب میخوندم باره کتاب خونه بیای بر همه را خیلی تأثیر کردی همه کارا را چی تبگیم آخی گفته گفت سخن نداریم قلم عاجزی کنم و همین کارای شما. سلامت باش.
سلامت باشید سلامت. میگم قدی ثروت الهی خم نگردد، دلی شادت به دوری غم نگردد، الهی باشی و 100 ساله باشی که سایت ای سری ما کم نگردد. احسن. ولی نام خودت فاطمه ایه که یا زهرا؟ من کلونیم گیا فاطمه من. ولی ولایتی ده اشتراک کردی؟ نه ولی به اکتبر ریمه. حتما به جمهوری را برید. بریم سقه شرمندم نکنی بریم در همین پیریان خستم. نه چه شد؟ خیلی دلم پره که بدون باره خیلی سوال یک که باز کمپیر یک فراموش نکنه. نه برعکس برای جوانا این چی عبرت می شود. جوانا عبرت می شود. میگن گل با پیران خشه جوانا خود چو گلن. سلامت باشید. امی کردکی امی کردکانو امی مادر خود چطورش اینگه پیاد گفتن نو میخته در زبان شو گیجمه. بابی امام علیم یک نواسه 2.5 ساله دارم میگه ای به شعر خونم میگم خو امام علی رحمان سروری تاجیکستان 100 سال زنده باشی به بخت ما بچگان. نمو کردکی 2.5 ساله. رحمت. نه منی در اخیر 1 و 4 میسته خشومه 100 بار خشومه به همی دروازی خشباد هوا را میگم تیلاه دولت پاینده و پاینده تر باشد. گلی باغی امید در شکفتن هر سحر باشد. اگر از دولت کنی به هر جای روی دشمنان در زیر پا باشد. رحمت خشومه میوه مای پیش ببیمد من کی نست کرامی میام سلام کنم خطی اکیز اصلا من استم خطای پیش ببینم. مالک بیا غیر خالمون جنباز کرد دیگر یکون کسی دیگر یکون چه گفتنی داره. از نام همه مردمی درواز و بدخشان سخن کرد. دیگه این در سخنهای من نمیشه. بخدا این 1/2 ساعت برآمد کردگی منه 5 دقیقه برآمد کردگی خاله فاطمه برابر شد زیادتر. شما ولی من میدانم که بعضا بچه‌ها از دوشنبه اومدگی اینجا نفهمیدین نه؟ بعضا به نهایت زبانی شیوای شیرین تاجیکی خود سخن کردن. با دقت گوش کرده باشید چقدر است. به نهایت چه دوست نمیداره این مردم ها؟ این ملت چگونه دوست نمیداره؟ بله من نمیدونم دیگر این همی حاضر من تمامی وزمینی های دنیا از سرم دور شد با شنیدن من هم خیلی زدن سخنهای شیرین. شد یک جان تشکر میگم. سفر آخرانم در شهر خارق بود. بعد یک کارخانه میکشیدیم نگاه کردم دیوال قطعی یک 15-20 نفر عورتا دایره زده ایستادن. بعد نگاه کردم بعد شده یک مادر تاجیکی سال خورده خیلی در نظرم کلانسال تافت رحمم اومد. بعد نزدش رفتم و گوشش را گفتم که دایره زده ایستاده است مرم نگاه نمیکند. بعد گوشم گفتم آچا جان شما خدمتاتون را کردین زحمتاتون را کشیدگی هستین شما ما را گناهکار نکنین شما بیاین این سایه در اینجا بشینید. اما خیلی گشت نگاه کرد گفت که من برای پیشوازگیری شما اومدم
من برای شما خرسندی کرده ایستادم. چی بگم دیگر؟ رفتم کارخانه را کشادم برآمدم، حاضرم، راست است، حاضرم دایره زده ایستاده است. من این مهر و محبت، صمیمیت یک در سیمای یک مادر تاجیک نسبت به کلی ملت و خلق دولت تاجیکستان میدانم. کوشش میکنم بیشتر در نزد مردم باشم و از رفت اجرایش سپارش‌های داده شده نظارت کنم که هیچی هم نباشد، یک مشکلی مردم سبکتر شود، یک پرابلم یا یک مشکل‌های اجتماعی مردم سبکتر گردد. وظیفه رهبر همین است. خلق است رهبر دولت را انتخاب میکند. اگر مردم نباشد خلق، این دولت است. اگر شما نباشید دولت کجا میشه؟ سلامت باشید، خوشبخت باشید. خدای تعالی همین هر آرزوی آمالی که در دل نیتان است، در قلبتان است، همه شما را به همان رساند. سلامت باشید. برای پیش‌آزگیری صمیمیتان یک جهان تشکر. خوشبخت باشید، آباد باشید.